برای ورود به دنیای برنامه‌نویسی بهتره ما پروژه محور شروع کنیم، جایی که همه کارفرماها یا شرکت‌های برنامه‌نویسی دنبالش هستن. ما به صورت پروژه‌ای و به صورت پروژه محور برنامه‌نویسی رو یاد میدیم و دنبال این هستیم که همراهامون بتونن مستقیم وارد بازار کار بشن. من توحید داننده هستم، مدرس برنامه‌نویسی. بریم با دوره هامون و یک معرفی کوتاه از خودم بیشتر آشنا بشیم. بیایم از وبسایت فرادرس شروع کنیم. وبسایتی که در زمینه آموزش برنامه‌نویسی و آموزش‌های دیگه تو ایران خیلی معروفه. من چندین سال تو فرادرس دارم تدریس میکنم، به عنوان یکی از برنامه‌نویس‌های فرادرس شناخته شدم و همونجور که اینجا توضیحات رو میخونید ارشد ریاضی و دوره‌های برنامه‌نویسی تو شریف و تهران و حدوداً 12 تا 15 ساله که تو برنامه‌نویسی مشغول هستم. خب داستان ما از کجا شروع شد؟ داستان ما از اینجا شروع شد که یک وبسایتی داشتیم و تو اون دوره‌های آموزشیمون رو میفروختیم. با توجه به شرایطی که داشتیم و فعالیتی که تو یوتیوب داشتیم، تصمیم گرفتیم کلی این دوره‌هایی که اینجا می‌بینید رو به صورت رایگان تو یوتیوب منتشر کنیم. برای تک تک این دوره‌ها زحمت خیلی خیلی زیادی کشیده شده، پس خواهشاً اینجا سابسکرایب کنید و لایک هم یادتون نره. و با استفاده از این دوره‌ها قطعاً خواهید توانست که یکی از برنامه‌نویس‌های سطح عالی کشور بشید که هر شرکت یا پروژه‌ای که نیاز باشه با استفاده از این دوره‌ها بتونید انجام بدید. ما تو این دوره‌ها از صفر میایم برنامه‌نویسی رو یاد میدیم و میایم یکی یکی نیازمندی‌های پروژه‌ها رو به شما آموزش میدیم. پروژه‌های واقعی که با استفاده از اونها میتونید به سادگی وبسایت خودتون رو راه اندازی کنید یا برای شرکت‌های بزرگی استخدام بشید، همونطور که توی سالیانی که داشتیم، دانش آموزان و دانشجویانی که داشتیم توی شرکت‌های بزرگی در تهران، در تبریز و در سایر استان‌های کشورمون استخدام شدن. پس قطعاً اینقدری با اطمینان میگم که ما همه چیز رو آموزش میدیم و توی این دوره‌ها همه نکات و مواردی که توی پروژه واقعی توی بزرگتر از سایت دیجیکالا ما نداریم. ما در 300 قسمت اومدیم همه اینها رو آموزش دادیم. ما تونستیم نکته به نکته اینا رو جلو بریم، ارورهایی که برخوردیم رو رفع کنیم، قسمت‌های مختلف مثل علاقه‌مندی‌ها، مثل سبد خرید، سوایپر محصولات و مواردی که اصلا تو خیلی از فروشگاه‌ها نمی‌بینید یا اکثر طراحان از اون رد میشن چون به خاطر سختی کار، مثل پنل SMS، مثل پنل فروشندگان و بقیه موارد از اون رد میشن رو ما تو این پروژه‌ها از 0 تا 100 طراحی کردیم. بریم یک پروژه ها رو با هم ببینیم و ببینیم ویژگی‌ها و نکات اون چی هستش و اینکه یک توضیح راجع به پروژه ها بدم، بعد بریم سراغ نکات آخر. این نکته رو اینجا اضافه کنم، هر سوالی یا نکته‌ای راجع به برنامه‌نویسی داشتید و هر موردی بود یا هر سوالی راجع به دوره‌هامون داشتید سریع جواب خواهیم داد، پس حتما بپرسید تا سریع راهنماییتون کنیم. اگه به کد AI بیاید، فعلا صفحمون به این صورته که میتونید اینجا ببینید و زمانی که شاید این دوره رو میبینید تغییرات زیادی داشته باشیم. حتما ویدیوهای جدید هر روز آپلود میشه. تقریبا حداقل ویدیویی که در هفته آپلود میشه 3 ویدیو هست که از برنامه‌نویسی یا بقیه موارد خواهد بود. پس حداقل 3 ویدیو رو ما داریم. اگه دوره ها رو نگاه کنید، اینجا فعلا 11 تا دوره است که با هم یک خلاصه ای از این 11 تا دوره رو داشته باشیم و با هم ببینیم چه اتفاقی. دوره اول پروژه واقعی ساخت سیستم تیکتینگ هست که با استفاده از این سیستم این دوره کامل آپلود شده. الان که دارم ویدیو رو ضبط می‌کنم کامل میتونید به دوره دسترسی داشته باشید. 44 قسمت که شما با استفاده از این پروژه میتونید یه سیستم تیکتینگ و تسک و پروژه با قابلیت‌های فراوانی که تو طول دوره بهتون آموزش دادم رو ببینید. دوره بعدی که این دوره ها همشون 11 تا دوره‌ای که می‌بینید همه تا اینجای کار بارگذاری شدن و شما میتونید ازش استفاده کنید، ولی به مرور زمان در صفحه انتشار هستن بعضی از دوره‌ها. دوره بعدی دوره ریاکت جی اس مون هست که اینجا میتونید اون رو ببینید و تعداد قسمتی که داره 12 تاست و میتونید با استفاده از 12 قسمت به ریاکت جی اس آشنایی داشته باشید یا یه پروژه ساده کوچولو رو با اون انجام بدید، اطلاعات رو ذخیره کنید و به این صورت با ریاکت آشنا بشید. دوره بعدی آموزش جاوا اسکریپت مون هست که از 0 تا 100 جاوا اسکریپت رو معرفی و یه سری دستوراتی رو با استفاده از اون انجام میدیم که پیش نیاز دوره تکمیلیمون هست که اینجا میتونید ببینید. دوره تکمیلیمون دوره جاوا اسکریپت به صورت پروژه محور هست که ما با استفاده از جاوا اسکریپت 7 تا دوره و 7 تا پروژه را میندازیم. یعنی پروژه اول که به این صورت میتونید ببینید یک پروژه نقاشی هست که به این صورت تا 4 قسمت یا پنجمین قسمت اول که دمو هست 5 قسمت میتونید اون رو ببینید. پروژه دوم لایت و دارک مود هست که به این صورت میتونید ببینید و پروژه سوم کاستوم موزیک پلیر و پروژه چهارممون فرم ولیدیتور که با استفاده از جاوا اسکریپت کنترل میشه. پروژه پنجممون هم که اگه بیام پایینتر
نویگیشن نیشن توی جاوا اسکریپت، پروژه ششم و هفتم هم که اینجا دارید میبینید، ماشین حساب و این داستانا. بعد از حالا جاوا اسکریپت ما رفتیم سراغ یک دوره که اینو آخر بگم، دوره کامل فیلامنت پی اچ پیه که با استفاده از اون میتونید به فیلامنت پی اچ پی به صورت حرفه‌ای مسلط بشید و با استفاده از این دوره شما 2 تا پروژه ساده هم تو اون دوره انجام میدید که یکی دسترسی ها هست و مقام ها، و مورد بعدی تغییر و کانفیگ های پروژهمون هست که ویجت ها رو اضافه کردیم، بقیه چیزها رو تغییر دادیم مثل آیکون و موارد دیگر رو تو اینجا تونستیم تغییر بدیم. اینجا میتونید جزئیات پروژه ها رو به این صورت ببینید. بعد از اون دوره پیش نیاز دوره، اجازه بدید این دوره رو بگیم. خب پیش نیاز این دوره‌مونه که ساخت سایت آموزشی مشابه لایو درس رو داریم، همون سایتی که الان دیدیم. این سایت میایم مشابه این سایت رو میسازیم با پنل مدیریت فوق‌العاده حرفه‌ای. اگه من پنل رو بیارم خواهید دید. خب وارد بشم، پنل مدیریت رو بیارم، اینجا ببینید همه اتفاقات رو داریم، مثلا کاربرانمون، مقام هامون، دوره هامون، و ببینید مثلا بخش دوره ها به این صورت حرفه‌ای توی طول دوره این رو آموزش دادیم، ویجت های خوشگل و شیک، و اینجا فیلترهایی که قابل مشاهده بودن و بقیه مواردی که اینجا همه رو در طول دوره به صورت حرفه‌ای پاسخ دادیم و تونستیم طراحی کنیم. این دوره هم به صورت کامل بارگذاری شده که در 102 قسمت کامل اومدیم اینها رو توضیح دادیم. شما با استفاده از این دوره و گذراندن این دوره قطعا خواهید توانست به طراحی وبسایت‌های آموزشی مسلط بشید. یعنی هر سایت آموزشی که از شما بخوان به سادگی به اون تسلط پیدا کنید، از قسمت‌های مختلف، از توضیحات، جلسات دوره‌ها به این صورت، به صورت شیک، از دیدگاه‌ها، از سوالات متداول، از پرسش و پاسخ و دوره‌های پیشنهادی، از برچسب‌ها، آخرین دوره‌ها، و همه اینها رو در طول دوره گفتیم و اتوماتیک تونستیم حساب کنیم. مثلا اگه شما بخواید مثلا لاراول رو ببینید، روی برچسب کلیک می‌کنید و به جستجوی لاراول میاد. این هم در طول دوره کامل آموزش دادیم. فوق‌العاده ترین دوره‌ایه که چون داشتیم واسه سایت خودمون طراحی کردیم، به نظر خودم فوق‌العاده ترین دوره شد که ما تونستیم این رو به صورت پروژه محور اجراش کنیم. خب دوره بعدی دوره کامپوننت های داینامیک لایو وایر هست که تقریبا 17 تا کامپوننت حرفه‌ای لایو وایر. اگه کسی لایو وایر رو یاد گرفته باشه، استفاده از اینا میتونه مشکلات خودش رو حل کنه و به لایو وایر و تسلط خوب در لایو وایر دست پیدا کنه. بعد از اون رفتیم سراغ آلفین جی اس. آلفین جی اس الان هم بارگذاری شده و اتمام پیدا کرده. شما میتونید از این استفاده کنید. یه جایگزین کوچیکی واسه جاوا اسکریپت هست که میتونه کدهای جاوا اسکریپت رو واسهتون ساده تر کنه و خیلی پیشنهاد میکنم تو دوره و تو پروژه های مختلف ما از این استفاده کردیم. بعد از اون رفتیم ابتدایی رو بگم سایتی مشابه فرانش، سایت دوره آموزشی، این خالص با لاراول ساخته شده. اگه شما مثلا نمیخواید از ابزارهای مثل فیلامنت، لایو وایر، ابزارهای دیگه استفاده کنید، پیشنهاد من همین دوره است که از نسخه 7 لاراول و 8 اون و آپدیت اون استفاده کردیم. از زمانهای گذشته از اون استفاده کردیم و تونستیم توی 80 قسمت یک دوره خوب و عالی به صورت چند مدرسی از یک سایت آموزشی ایجاد کنیم و فرانش رو بیایم مشابه اون بسازیم. خب دوره بعدی دوره فوق‌العاده زیاد و جذاب ما هست، دوره دیجیکالای ما هست که 144 تا ویدیو داشت و به این صورت تونستیم یک سایت فروشگاهی، یعنی فروشگاهی حرفه‌ای ها، یعنی به نظرم کسی این دوره رو دیده باشه یا اینکه هر جای کارش که گیر کنه، هر پروژه‌ای که باشه بیاد قسمت‌های مختلف این رو ببینه و قسمت‌های مختلف پروژه‌مون رو ببینه، قطعاً مشکلاتش حل میشه. اینجوری بگم که اصلا تو هیچ پروژه‌ای نمیمونه، یعنی با قاطعیت میتونم بگم، چون انقدر مشکل تو این پروژه خوردیم، ما انقدر قسمت‌های مختلف مشکل خوردیم و اومدیم رفعش کردیم که فکر نکنم کسی به مشکلی بخوره و اینجا مشکلش رو پیدا نکنه. هر سوالی هم تو هر قسمتیش داشتید ما در خدمتتون هستیم. به نظرم این فوق‌العاده‌ترین و کامل‌ترین، حالا تو ایران هم سرچ کرده باشید، کامل‌ترین دوره‌ایه که ما تو کل ایران داریم. ببین مثلا جستجو مشابه دیجیکالا، اصلا همه جا مشابه، سیستم مقایسه مشابه دیجیکالا، اینا مواردی بود که ما طول پروژه اضافه کردیم. خب آخرین پروژه که فعلا شما ویدیو رو ما ضبط می‌کنیم داریم انجام میدیم، پروژه ساخت فروشگاه برای هنرستان یکی از شهرهایی که من اونجا معلم هستم و دارم درس میدم و برای دانش آموزانمون داریم این رو ضبط می‌کنیم در کلاس درس و خارج از کلاس درس. یعنی ما داریم واسه دانش آموزان 11ام دبیرستان این رو ضبط و آماده سازی می‌کنیم. در نهایت از شما دعوت می‌کنیم که ما رو سابسکرایب کنید و تشکر می‌کنیم که تا اینجای کار با ما همراه بودید. هر سوالی توی برنامه‌نویسی داشتید ما در خدمتتون هستیم.